با تعصبم من به ولایت علی، با تعصبم من به ولایت علی جونم من میدم پای خلافت علی. آی مؤذن ها بگید رو مأذنه ها اشهد ان علی ولی الله. یا علی مولا علی علی حکمت همش نهج البلاغه خط به خط خونه بابا نجف اشرف فقط روی اسم تو خیلی حساسم. جز تو من نمیشناسم.